همه جعبه رو صاف کرده و خورده این دختره. دیگه خیلی ندید بدیده. اینقدرم شعور نداره که از بزرگترش بپرسه من بخورم. غذای کس دیگه ای نیست؟ ای خدا مامان، اون حاله بیچاره که تقصیری نداره. گفته پیتزا مال توه، اونم خورده همین. تو هم همه تقصیره رو گردن رومی بنداز. شما که میدونین اون همیشه با من همین کارو میکنه. دخترم، اون ازت کوچیکتری. و سر به هوا. کاملا درست میگین مامان جون. دختر کوچیک است. یه وقت به حال چیزی نگی. آخه چرا باید بگم؟ بیچاره خیلی دختر بیازاریه. اونقدرم مهم نیست که بهش فکر کنم. شما هم بهش فکر نکنی. راستش من خیلی گرسنمه. یه چیزی برام درست میکنی؟ لطفاً. باشه. من پایین منتظرتونم. باشه؟ بذار الان بابات بیاد. واجبه که یه گوشمالی درست حسابی بشی. به هیچ وجه. بابا به من هیچی نمیگه چون عزیز دردونشم. تازه من حاله نیستم که شما شکایتشو کنین و بابام بشنوه. منظور تو چیه؟ یعنی میگی من همش شکایت میکنم؟ همش شکایت میکنی؟ من که اینو گفتم. لعنت بهشید. من میرم. وایستا. یه قدم دیگه از جات تکون نخور دختری بی تربیت. اینجا چه خبره؟ چیزی نیست بابا. همون داستان همیشگی. به خاطر سمین منو دعوا میکنه. حتما تو هم یه کاری کردی دخترم. نه خیر. من کاری نکنم. من بازم مقصر همه چیم. برای همین من سمین رو دوست ندارم. رومی اینطوریه، سمین اونطوره. 100 بار بهت گفتم که بچه‌ها رو مقایسه نکن. اما اول بشنوید که این چی کار کرده. چی کار کرده؟ چی کار کردم؟ خب حالا گرسنه بود بهش پیتزا دادم بخوره. سیر کردن شکم گرسنه ثواب داره مگه نه بابا؟ اما قیافه سمین دیدنی بود وقتی جبهه خالی رو دید. درست حرف بزن، اون ازت بزرگتره. فردا عروس خونمون بشه و از این حرفا کینه بگیره. میخوای چی کار کنی؟ امروز که این حرفو زدی اما دیگه این حرفو نزن. من یه دونه داداش دارم. به سلیقه خودم براش زن میگیرم. شنیدی؟ حرفای اینو میشنوی؟ آره میشنوم. حرف اونو میشنوم و تو رو میبینم. من چی کار کردم؟ شعورم خوب چیزیه. شوهرت خسته از بیرون اومده. حداقل یه لیوان آب که میتونی بیاری. اما نه خیر، تو مگه این چیزا سرت میشه؟ برو. بابا من براتون میارم. لازم نیست از الان این حرفا رو بزنی. هنوز خیلی وقت داریم. هر وقت زمانش برسه میبینیم. من یه دونه پسر دارم. با فکر و دقت براش دختر خوب میگیرم. کفشای خونمو بیار. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.